آریانا افغانستان یگانه شبکه تلویزیونی ملی افغانها در خارج از کشور. توانا بود ارکی دانا بود، ز دانش دل پیر برنا بود. دلوی او بخونکه خدای پنامه گران و قدرمن دوستانا سلام علیکم هیله ده چه رو خوشحال هوارا مسیحی او دنر رازی ده پو هنه راناده په اخبرونه دیر که رغلاست زی مریم اسماعیل ارسلا دا اخبرونه تاست ده آریانا افغانستان نریوال شبکی سخبرانده کام او هیله دارم چه تاست زیر پور او استفاده و رسیگی بینندگان عزیز و ارجمند برنامه دانش جوش ناهیست با آرزوی صحت سلامت شما برنامه امروز آغاز میکنیم. امیدوار هستم شاد و صحتمند باشین و افتی خوش و پرثمره را در کنار عزیزانتان به هر گوشه و کنار جهان که هستین سپری کرده باشین. دوستان عزیز ارجمند باز هم خوشحال هستم که در برابر شما عزیزان قرار دارم و انشالله که برنامه امروز هم مورد استفاده قرار میگیره و البته اگر شما هم سوال ها و پرسش های از مهمان عزیز ما داشته باشین لاین تلفن هم باز می باشه و سوالتان هم پاسخگویشان مهمان عزیز ما می باشه. خب البته قبل از اینکه مهمان عزیز امروز معرفی کنم برنامه امروز ما در مورد دردهای استخوان هست، مثلا روماتوید آرترایتس و آستیو آرترایتس است و همچنان شاید یک اندازه هم میمانم در مورد آستیوپروسس و یا پوکی استخوان هم صحبت کنم. و قبل از اینکه با محتویات اصلی برنامه بپردازیم میخوایم در موضوع چون البته فصل سرماخوردگی و ریزش هاست و وقت فلوس فکر کنم که برای شما عزیزان شاید که بسیار مفید واقع شود که مهمان ما یک اندازه همچنان در مورد جلوگیری از سرماخوردگی و همچنان در مورد فلوشات مفاد و یا ضرر و هر چیزی که داره برای شما و برای ما هم روشنی پردن. خب مهمان عزیز ما هستند دکتر فرشته عطایی که متخصص داخله هستند و از راست یونیورسیتی فارغ التحصیل شدن و رزیدنسی خود هم در پامون ولی هاسپیتال در شفاخانه پامون هاسپیتال در لاس آنجلس به تکمیل کردن و البته قسم گفتم رشتهشان داخله است و علاقهشان در مورد کار کردن در اتاق عاجل و اورجنت کیر و همچنین کاردیوواسکولار و در رشته قلب است. و بسیار خوشحال هستم که دکتر عطایی امروز با ما هستن و آله خوش آمدید. خوش آمدین دکتر صاحب، بسیار خوشحال هستم که باز هم با ما هستین. و دوست عزیز دکتر فرشته جان عطایی شاید که برای بعضی چهره آشنا باشن، در گذشته یک بار هم با دکتر صاحب عبدالله شیرزی مهمان ما بودن و در مورد هلت کیر اینیشیتیو Afghan Health Initiative صحبت کرده بودن و حالا خوشحال هستیم که در مورد موضوعی صحبت میکنن که شاید تکالیف بعضی شما بیننده های عزیز هم می چیز باشه و انشالله که براتون مفید واقع میشه. خب دکتر صاحب قسمی که گفتم چون فصل خزان شروع وقت است که فلو سیزن است، مخصوصا به هر سن و سال فرض کنیم من به مکتب هستم شاگردا فلو دارن و ما خودمون پریشان می باشم که ما فلو نگیره. بعضی اوقات مثلا من متردد می باشم، میخوام فکر میکنم آیا فلوشات بگیرم خوب است برایم و آیا ای که عفونیت و یا ایمونیتی مرا ضعیف میسازه و
چی کرده میتونیم که چانسزی که فلو مریضی ریزش ما رو بگیره کم بسازیم، جلوگیری کنیم. اگه در این قسمت یک معلومات بدین. ما در انگلیسی صحبت میکنیم از خاطر زیاد آدم ها انگلیسی گپ بله میزنن. البته دوستای عزیز ارجمند به خاطر که یک تعداد دوستای ما مخصوصا جوانا میخوایم که بسیار جوانا و نوجوانای ما علاقه داشته باشن برای برنامه و برای از اونا به خاطر از اونا باید که انگلیسی صحبت کنیم و البته برای او عده هموطنان عزیز ما که با زبان انگلیسی آشنایی ندارن ما فشرده صحبت‌های دکتر سبا در این هم میگم. So the flu season starts October, goes all the way through May, but it peaks the months of December through February, and everybody is affected. So we recommend vaccinating everybody starting at 6 months, including pregnant women, people that are breastfeeding, and it comes in different forms. It comes in the intramuscular form and also nasal spray. So people don't like the shot, they can get the nasal spray. The other important thing about the flu is that you can prevent it by hand washing, avoiding sick people, and getting the flu vaccine every year. And the symptoms that you want to look out for, cough, fever, chills, sore throat, runny nose, sometimes nausea and vomiting you can also expect. Very good. خب دوست عزیز البته قسمت که دکتر سیب گفتن که شروع فصل فلو و سرماخوردگی ها در ماه اکتبر می باشه و در وقت آیسته آیسته پیش میره و بعد دسامبر به اوج خود میرسه و زیادتر می باشه و برای جلوگیری میتونیم که فلو شات یا فلو واکسین بگیریم و هر سال اگه بگیریم خوب است و همچنان از کسایی که مثلا ریزش دارن گلودرد دستن سرفه میکنن کوشش کنیم خود دور نگاه کنیم، دستهای خود باید بسیار مکررن بشویم، مخصوصا وقتی که با دست خود به هر بادی اوپنینگ مثلا به دهن و بینی و چشم میزنیم باید پاک باشه، در غیر از او شاید که میکروب داخل شود. و دکتر سیب خب قسمت بیشتر هم گفتم آیا فلو شات ایمیونیتی را پایان نمیاره، برای نقص چیز نداره؟ نه نقص نداره. It's actually better if you do get it, because after a year you have to get another booster because the vaccine from last year may not cover you for this year. به خاطر که ویروس های مختلف شاید باشه. بله. بله. And the vaccines that we give cover 3 strains, influenza A, B, and the A has 2 different strains. خب یعنی که اگر ما یک بعضی واکسینای هست که ما یک دفعه با عمر میکنیم آنتیبادی می داشته باشیم و فرق میکنه. فلو واکسین باید هر سال واکسین شود به خاطر که میکروب هایی که باعث مریضی میشه فرق می داشته باشه. به اون خاطر باید که واکسین هر سال تازه شود که برای ما از جلوگیری کنه از ریزش سرماخوردگی. Flu vaccine prevent all kind of flus. مثلا اگر ما واکسین بگیرم اینال یعنی کدام ویروس باشه که به واکسین نباشه مرا مریض بس خود بسازه. The vaccine covers specifically influenza A and B. So there's a lot of other viruses that cause cough and other similar symptoms, but I mean it'll prevent you but doesn't reduce the risk of all the other ones. Yeah. Listen. To reduce the risk of all other ones, what can we do to? Well, staying healthy by eating right, exercising, hand washing the same way, avoiding people that are sick. If you're going to airports, maybe wearing a mask, things that you can avoid where you don't get contaminated. How do you feel about taking of vitamin C or citrus fruit? Yeah, that's a good idea. So boosting your immune system, adding vitamin C, orange juice, that kind of stuff also. خب البته قسم دکتر سیب گفتن که فلو واکسین تنها برای یعنی 100% منظیر نمیده که ما شاید هیچ اصلا سرماخوردگی نداشته باشیم. ویروس های مختلف میتونه که به وجود ما داخل شود و باید که وجود خود تقویت ببخشیم. ویتامین سی مثلا استفاده کنیم، اورنج جوس و یا میوه هایی که مالتا و کینو چیزایی که و یا لیمو میوه هایی که ویتامین سی داره است کوشش کنیم صرف کنیم که برای جلوگیری و وقایه از سرماخوردگی. خب دکتر سیب حالا به اصل موضوع برنامه امروز میپردازیم که روماتوید آرترایتس و آستیو آرترایتس است. بله. شاید بسیار یک سوال چی هم باشه عمومی باشه. به صورت عموم اردو مریضی را شما چی فرق داره از هم دیگه چطور مقایسه میکنید؟ So I wanted to show a model here that I brought here.
If you can see it, this is a knee joint. So both osteoarthritis and rheumatoid arthritis affect the joint. And a joint space is basically separated by synovial fluid. This is, for example, your knee joint. You have your femur bone and you have your tibia bone. And each bone is covered with something called cartilage. It's a waxy material that allows the bone to glide past each other very smoothly. The joint is covered by something called synovium that makes the fluid that allows it to stay lubricated. The main difference between osteoarthritis and rheumatoid arthritis is that in rheumatoid arthritis, there's an autoimmune process happening. Your body is attacking the outer layer called the synovium. And once that outer layer is attacked, you no longer make that smooth, liquidy fluid that allows this to happen. This is the osteoarthritis? This is rheumatoid arthritis. Okay. So when that happens, that synovial fluid that allows it to glide smoothly is replaced with scar tissue. And that's in the earlier stage. Later stages, what happens is the fibrous tissue develops and the bones start to fuse together and you have stiffness. So gradually, the two bones, you mean the top of the patella and the bottom? I mean the top of the femur and the tibia? Yeah. Do they fuse together? They eventually will fuse. They will get replaced by scar tissue or connective tissue, and eventually they get fused together. So what happens to the ligament? The ligaments still stay around, but the actual bones will fuse, and you can't have any motion, and that's why it's very stiff. Whoa. Yeah. And that's the advanced That's stage? advanced. Okay. And you see people having different angles of their knees and they can't even move it. They're completely stiffed and locked. Does it just affect the knees? It affects several joints. Rheumatoid arthritis can affect starting your cervical spine, affect your TMJ joint. It can affect your shoulders. It's usually symmetrical. So if it's one side, it'll affect the other side. Most commonly the wrist and the knee. It spares the distal finger and the middle part of your back and the lower part of your back, but otherwise it can affect everywhere. In osteoarthritis, it's not an inflammatory process. It's not an autoimmune disease. It's basically a wear and tear. So it usually affects older people. And what happens is your knee capsule is covered with cartilage, and over time from overusing it, that cartilage is worn out, and then that joint space gets narrowed. The bones start to get closer together, and when you're moving it, you hear that little crackling or friction noise, and that becomes uncomfortable and painful. And does this happen in athletes also? Right, not the regular athletes, but Olympic runners, they get that, definitely. They're prone to it. So anyone that's overusing it, or people that have extra weight, obese patients that have a lot of weight and they put extra strain on their joints, so there's more wear and tear. So rheumatoid arthritis گفتیم که autoimmune disease است. بله. این حالا چی باعث autoimmune disease میشه؟ Is it genetics? Yes, it is genetics. So rheumatoid arthritis, basically, if it runs in the families, if it's more common in women, 3 times more common in women than men. And if one family member has it, there's a 3 times higher risk that you will have it. And also there's of rheumatoid arthritis. And also if there's twin relationships, so if twins have it, 30% chance that the other twin will get it too. Identical or fraternal? Identical twins. Not fraternal. Twins, Okay. Yeah. So on osteoarthritis, does the shape of bone joint also change or no? It will. Eventually the joints get more enlarged. But in rheumatoid arthritis, the angle changes and it gets stiffer. So that's the other one. خب دوست عزیز، البته قسم دکتر صاحب گفتن که روماتوید آرترایتس یک چیزی است که یعنی شاید که ارثی باشه، شاید هم که یک مریضی autoimmune است که او را یعنی جلوگیری there's no you cannot prevent that, right؟ که یعنی جلوگیری ازش شده نمیتونه و وقت است که بعضی اوقات امی قسمی که نشان دادن استخوان است که از زانو به پایان و از زانو به بالا و قسمت زانو را که استخوان ها به هم میخوره و اون مایه سنوویال که است و آسته آسته مو ترشح خود از دست میته و یک نسج به وجود میآید که او باعث از میشه که استخوان ها به هم بخوره و درد تکلیف به وجود میاره
و میتونه که در زیادتر در مفاصل و یا جوینت می باشه این تکلیف ها و آستیوارترایتس با مرور زمان وقتی که سن پیش میره پیدا میشه و in osteoarthritis you said the bones like fuse, right? The osteoarthritis, the cartilage is worn out and then the joint space is narrowed, so the bones get closer together. And when there's no cartilage, then they will touch each other. Yeah. و همین لیر آخر بیرونی استخوان که در قسمت مفصل غضروف و یا کارتلج می باشه این از بین میره و دو استخوان بالا و پایان با همدیگه جوش میخوره که اینی باعث ازی میشه که حرکت کم میسازه و با affect the mobility. بله. حرکت باعث کم ساختن حرکت میشه. When they come to the office, they will both have pain, but when you look at them, they look very differently. In osteoarthritis, you don't expect to have a red, swollen, hot joint, but in rheumatoid arthritis, you do. It gets very red, hot, and swollen. That's all a sign of the autoimmune inflammation. So on osteoarthritis, you do not see anything on that side? You don't see the redness or any of that. It's just it's painful, and when you move the joint to examine them, you will hear that little crackling sound. That's one thing that you hear. و باز روماتوید آرترایتس وقتی که ببینین از ظاهر هم یک سرخی و پوندیدگی و می داشته باشه برام می داشته باشه اما با آستیوارترایتس از ظاهرا شما چیز دیده نمیتونین فقط وقتی که استخوان شور میتن یک صدای به اصطلاح ترقص استخوانا میآیه اما شیپ استخوان و تغییر نمیده. بله. خب دکتر سب امی علائم اردو چی است signs and symptoms as rheumatoid arthritis و as osteoarthritis? So the main difference in rheumatoid versus osteo is that rheumatoid you also have the systemic symptoms. So what that means is your whole body gets affected because it's autoimmune. It doesn't just discriminate the joints. It'll affect your eyes. You'll have dry eyes. It'll affect your mouth. You'll have swelling of your gums, dry mouth. It'll affect your heart. You'll have chest pain. It can affect your lungs. You can have breathing problems and fluid building around your lungs. You can have kidney problems, skin lesions, and blood problems too. But in osteoarthritis, it's just limited to the joints. That's the main difference. فرق با علائم اردو قسم است که از روماتوید آرترایتس تنها استخوان‌ها را تاثیر نمیکنه بالایش سر چشم تاثیر میکنه دهان مثلا dry mouth بله دهان مثلا خشک میسازه و قلب تاثیر میکنه و ششاق تاثیر میکنه ششاق میتونه که آب بگیره آب گرفتگی اما آستیوارترایتس تنها تکلیف است که بر استخوان است استخوان دردی می باشه. خب دکتر سب می treatment options که چی نوع تداوی وجود داره که کمک کنه و اگر کسی که تداوی نکنه چی ضرر میرسونه risk factor not treating چی است؟ So the treatment for osteoarthritis is a little bit simpler. The treatment would be to depending on what stage it is, mild, moderate, or severe. In the earlier phases, we recommend reducing the load of the joint. So if you're one that overuses that joint, maybe weight loss would be one way to, reduce some of the load on the joint. Physical therapy is a very good way to exercise because you don't want to not use that joint because then it starts to get stiff also. So you want to use that joint by going to physical therapy and then wearing a support like a knee brace or if it's in your hand, an arm splint to support. And then pain control, we usually recommend Tylenol. خب با آستیوارترایتس تداویش است که اگر کسی وزنشان زیاد باشه باید که وزن خود کم کنن و اکسرسایز و سپورت باید کنن و همچنان باید که برای سپورت زانو و یا بند دست زانو بند و دست بند که می باشه از او باید بپوشن که درد کمتر می سازه و همچنان برای عموما تایلانول دوای خوبه برای چی است. And then in the later stages if you've tried all that it doesn't work then sometimes we do local injections into the knee joint to reduce the inflammation. That's for an acute flare-up and that gets you by for maybe 3 months. And then if you've tried that and you've done physical therapy, you've exercised and nothing works and it's really
affecting your lifestyle, you can't do the things you used to, at that point then surgery would be the answer, knee replacement. For osteoarthritis. Osteoarthritis, اگر بسیار پیشرفت کنه باز بعد از او مثلا دیگه چیزها فیزیکال تراپی و دوا و اکسرسایز در چیز کمک نکنه باز او وقت است که یک پیچکاری میکنن که او شاید برای یک 3 ماه کمک کنه و او هم اگر کمک نکنه باز شاید که آخرین چیزی که باشه عملیات لازم می باشه. با اجازهتون یک لاین تلفن میگیریم. بله سلام بفرمایید. اوکی. سلام خانم، من میخواستم از خانم دکتر عطایی سوالی بکنم بفرمایید. راجع به آرترایتیس. بله سوالتون چی است بفرمایید. سوالم اینه که راه‌های مختلفی برای جلوگیری از روماتوید آرترایتیس وجود داره و چی هست، چه راهی برای جلوگیری؟ خب تشکر. دیگه سوال ندارین؟ نه خیر. خب از طریق تلویزیون گوش کنین. So the question was what Are there any ways to prevent rheumatoid arthritis? Right. So unfortunately not, because it is an autoimmune disease. There are certain things that we can test for to see if your prognosis is better or worse, and one of them would be some blood tests if you have it at a younger age or if you have all of those systemic signs. But unfortunately you cannot prevent it from happening. ریسکش هم ریدیوس هم کردن نمیتونین برای که نه از خاطر یک autoimmune disease است. خب البته خانم گرامی قسمی که حتما به زبان انگلیسی آشنایی دارن ولی بیننده های ما که اگر زبان انگلیسی آشنایی ندارن بگن که روماتوید آرترایتیس جلوگیری از اون نمیشه به خاطر که یک موضوع ارثی است و آتوایمون است و او یک چیزی است که امکانش نیست که از او جلوگیری شود به خاطر که او دارین و در معاینه خون معلوم میشه. بله بله. The thing though is you can reduce it from basically from going into remission faster though. So those are some of the newer treatment options. Okay, so if you have let's say if you have a risk factor in the family, so if you have that blood test early enough and you think you will have it, so you can do things to kind of slow down. Early rheumatology referral, early aggressive treatment so that you get into remission faster, so you don't have a severe form of it. خب وقتی کسی که مثلا در فامیلشان این تکلیف وجود داره خوب است که اگر یک معاینه خون کنن و اگر در معاینه خون نشان بده که اینا هم در معرض خطر قرار دارن که گرفتار شدن به روماتوید آرترایتیس برایشان خوب است که بفهمن که اینا پیش از پیش یک کار کنن که یعنی بسیار پیشرفته نشه بتونن که در تکلیفشان کمتر باشه. بله سلام بفرمایید. سلام، یه سوال دارم خانم دکتر. بله سلام خانم دکتر، اسم من حسن حسین. ببین یک سوال دارم، زنم روماتوید آرترایتیس داره. خیلی وقت شد، من فکر میکنم بهتر نمیشه. سوالم این هست، هستش دارو جدید و پیشرفته برای کمک آرترایتیس الان؟ بله. خب شما سوال دیگه دارین؟ نه همین است. از طریق تلویزیون گوش کنین. So the question is about rheumatoid arthritis and what are the advanced Right, and his wife has it and nothing has helped, so what are there any new medications, anything? So yeah, the newer treatments they're called disease modifying agents. Basically they're immune suppressants, and you take that very early. They come in tablet forms, methotrexate, hydrochloroquine, and sulfasalazine. Those are the common ones. You take that and then you monitor them to see if they're getting better. If not, then you quickly switch to another class. So you just keep doing that and see what they respond to. خب ما چطور میفهمیم که دوا مثلا کمک کرده، فایده کرده، چیز improvement چی So one of them is pain measurement, how well. There's a lot of questionnaires that the rheumatologist used. One of them is, how well their function is, and then they also do blood tests to see if the inflammatory markers are going down or up. So you want to reduce the inflammatory marker levels. Yeah. خب تداویی که وجود داره برای روماتوید آرترایتیس البته استیوپروسس گفتیم تلانول است و چیز زیاد مشکل نباشه، اما دوایی که برای روماتوید آرترایتیس استفاده میشه آیا ساید افکت و ضرر داره و چی چیزا هست؟ So rheumatoid arthritis, because it's autoimmune disease,
taking Tylenol or Motrin may not help a lot. It might help with acute pain, but you need to basically attack the immune system. So give immune modulators, the DMARDs, the methotrexate, the hydrochloroquine, and basically you take that for a while. There are a lot of side effects. It really can suppress your immune system. You can be more prone to getting infections. You can be more prone to developing osteoporosis. Some of them, they can, if you've had tuberculosis, they can reactivate your tuberculosis. In hydrochloroquine, you have to monitor the eyes because it can cause eye problems. And in methotrexate, you always have to get blood tests and liver checks to make sure it doesn't harm your liver or your blood. خب یعنی کسی که دوای روماتوید آرترایتیس میگیرن باید معاینه خون همیشه کنن که جگرشان برش صدمه وارد نشه و کسایی که اگر توبرکلوز و به مرض سل کدام وقت گرفتار بودن میتونه که دوباره به وجودشان بیایه و همچنان دیگه چی گفتن ببخشید ناشت باید the eyes با چشم هم چشمایتان باید معاینه کنین چشم what does it do to the eye it affects the retina. It damages the back of your eye. So optic nerve خراب میکنه it damages the back of your eye called the retina. بله خب what if that gets damaged what kind of do you have to go to you have to stop the medicine. So you always have to go to the eye doctor, just monitor, check it, keep checking it, and if it starts to show early signs of damage, then you stop that medicine. You have to switch to another one. خب بله چشمتان هم باید مرتب معاینه کنین به خاطر که اگر رتنا را خراب بسازه باز براتون ضرر میرسونه. اناله هر دفعه که زود معاینه میکنین اگر دکتر ببینه کدام تغییر آمده باید دوایتان تغییر داده شود که به چشمتان صدمه بزرگتر وارد نشه. بله سلام بفرمایید. بله سلام. بیننده عزیز روی خط هستین بفرمایید. هلو. ببخشید که اگه بیننده های شرمنده کام داریم تلفن میکنن باز بله سلام بفرمایید. بله سلام علیکم مریم جان. و علیکم السلام خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ خیلی خیریت. تشکر مهربان هستین. تشکر از این برنامه بسیار آموزنده شما. تشکر از دعوت که از دکتر فرشته جان عطایی کردین. یک جان تشکر. من فقط میخواستم که از دکتر بپرسم که من در موقع بالا شدن و پایین شدن بر زینا تو تکلیف میبینم زانوهای من دیگه نمیفهم که نام از زیر آرتروز بریم یا چیز دیگه و که بله خب سوال دیگه شما از دکتر بینیدی ما سوال ندارین خب شما سوال دیگه ندارین از دکتر صاحب بله سوال من بود که فهمیدم سوال بالا شدن یا پایین شدن در زینا میرم این آرتروز است یا ای که تکلیف میبینیم بله خب زانوهایتان تکلیف میبینه بله بله خب تشکر از تلفنتون از طریق تلویزیون گوش کنین So that was a very common question about knee pain. The most common cause of knee pain in people over 45 is osteoarthritis. So just by listening to a story, it sounds like it is osteoarthritis. And diagnosis would be, again, pain with overusing the joint. So you usually don't have pain when you wake up in the morning. It's at the end of the day when you're using it. It's going up and down the stairs a lot, causes some pain in the knees. خوب شد که بیننده ما سوال کردن به خاطر که این مشکل ما هم پیدا کردیم یک بسیار البته از اکسرسایز زیاد که دو سه روز بسیار از اندازه زیاد با قدم زدن بسیار شدید به تپه بلندی ویا با زانوهای ما بسیار با زود تکلیف پیدا کرده. این حال وقتی که یک نفر آستیوآرترایتیس پیدا کرد اگه مثلا می تکلیف زانوی ما آستیوآرترایتیس باشه این جور شدنی نیست. Yeah, the problem with osteoarthritis, remember, is not the bone; it's the cartilage gets worn out, and there is no treatment to replace the cartilage. It's almost the same analogy as when you're driving and you see these potholes. We fill them, but they always come and they open up again. So it's not. چی کردن میتونم که بدتر نشه؟ So basically, taking off the load, weight loss is a good one. Exercising, when you exercising the muscles around it because that stabilizes the joint. Okay. So having better muscle growth. So strengthening is very good. Okay. Resistance training is very good. And just being mindful of when you're doing certain activities, certain exercises. If you feel like that's exacerbating your pain, then try to limit that. بسیار خوب. بله سلام بفرمایید. بله مریم جان سلام. سلام به شما.
بفرمایید. مرسی مریم جان، سوال داشتم از دکتر. بفرمایید. به خاطر که ما تقریبا 8 ماه یا 7 ماه میشه که پای راستم به حساب سر دلک پای که نرم پای پشت یعنی دونی نیست پشت دلک پای اینه میشه بسیار کش هست یک قسم که مثل که یکان وقت باد میگیره یکان وقت پای یک میرن باد میگیره که چشم میمانه قسم هست بسیار شل است داخلش یک درد بسیار شدید داره همیشه مثلا که زینا بالا میشم بعض وقت فکر میکنم که پای ما هیچ ما نماندیم سر زینا فکر میکنم که پای ما نماندیم روزه اول یک دو سه دفعه نزدیک بود بفتم حال میفهمم خب از روی زینا که بالا میشم و کم میگیریم پای ما که تو با زینا میمونم فکر میکنم بعض خود که هیچ نماندیم پای ما خطا میشم که دیگه شل است بسیار زیاد کل درد دیدیم دلک پای ما است دلک پای ما سر زنیمش درد نداره کنون دلک پای درد داره و شل است همیشه کش است دیگه ما هیچ نمیفهم پیش دکتر رفتم و از کمر مکس گرفت کمر بسیار خوب است هیچ کدام چیز تکلیف نداره از یک طرفم وقتی که یکم وقت درد میاره تا بالا را تا سه کمرم نیم کمرم اینو میسرم دیگه درد میگیرم یک قسم نمت درد باد میگیرم باد بار یک قسم میگیرم باز وقتا دیگه اونجا نمیشم اینو میپایم همیشه مثل از دیگه 24 ساعت شام مثلا پای شام که خواب بیدار میشم و نمت شخص که درد داره بسیار زیاد که نمیتونم با آرامی بسیار آرامی پایمت راست میکنم زود تام کده نمیتونم راست کده وقتی بسیار شدید درد داره دیگه روزم اگه در کارا میباشم هر وقت دیگه درد هستم رای نمیفهم چه قسم هستم شما باشین که اگه دکتر سه به شما سوال داشته باشه تنها دست پای یک پای راستشان است که کفش استف است و کرم پیدا میکنه در نصف شام سرخی هستک یا رنگش رقم جلدتان هستک رنگش تغییر داره سرخی پیدا کنه هیچ چیز مریم جان هیچ چیز در پای معلوم نمیشه نه رنگش تغییر داره نه چیز نکده مثل سابق خود است جلدم مثل سابق خود هیچ کدام تغییر نداره مقصد بزن داخل بسیار درد داره اینمی لحظه دیگه بسیار یک درد نمیده داره امی که زمین قط میکنیم بازم امی دیگه اینمی جم بسیار زیاد درد داره و امی دلک پایم دیگه زیاد درد داره زیاد درد داره همیشه دیگه یه دیت گم نمیشه تقریبا 6 ماه 7 ماه یا 8 ماه خبرها میشه بسیار شدید و اگر سال گذشته امی طرف امی دست راستم اینمو که یک درد داشت بند بستم امی ناخونایش هست و شخص کلان میش قد کردم میتونستم ناخونای من میش قد کردم میتونستم باز خود میره تداوی کردم چی تداوی کردن شما خودتان؟ خود میره در خانه یک دعو بس نزدم یک چند دعو بسیار کم امروی دستکش در سال ششتم همیشه ما که یکی که دانه لینا میکنم زیاد دیده درد میده باز ما میره فهمیدم شاید نتیج باشه دستکش همیشه پوشیدم یک ذره چی کردم بیدار صبح که میشستم همونطور دستم شور میدارم چی میکردم شکر گم شد دیده از دستم البیشی گم هستید و دستم نیستم شما سوال دارین از خب شما از طریق تلویزیون گوش کنید تشکر از سوالتان گوش کنید از طریق تلویزیون So to summarize, her pain was in her right calf. Yes. The delepoish, right? And it was not swollen, it was not red. So we worry about blood clot. That doesn't sound like she had that. She was concerned of pain all the time. It wasn't just with activity. So that sounds more like a circulation problem, blood circulation problem. So if you have, we didn't ask her about diabetes, but if she has history of diabetes or heart disease, or just as we all get older, circulation is not as good. You get poor blood flow, and the veins and the arteries can kind of get stiffer, especially at night. You wake up. Initially, it's when you're walking, you get pain, then you stop, the pain goes away. But then as it progressively gets worse, you can wake up at night with pain, cramping pain.
خب البته یک کدام مشکل امرای جریان خونتان است که آیا شما فکر ما نشد سوال کنن دکتر صاحب که مریضی شکر و یا قلب تکلیف ندارین به خاطر که ارتباط زیادتر با جریان خون داره چطور پروونت میتونه تداوی کنه تداوی with ultrasound where they check the blood flow. Okay. They check the blood flow to see if there's any problems, and if there is, then there's aspirin usually, blood thinner, so you give that, and if that doesn't work, then there's also interventions where you can do vein stripping, cleaning the arteries and veins. خب باید آلتراساوند پایتان شود که معلوم شود که آیا می مشکل است یا نه که باز بعد از او دکتر براتان تداوی کنه که اگر باشه که رگای خونتان پاک کنه که می تکلیفتان رفع بسازه. بله سلام بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام. بفرمایید. خب زنده باشین مهربان هستین. ببخشید من خاطر آلتراس میخواستم پرسم کنم لایف است. بله روی خط هستین. خب من تقریبا 6-7 ماه یا 1 ساله میتونه پنجه‌ام آلتراس داره و شانه میشد و طرف شب. پنجه دستتان؟ بله. پنجه دستتان بله؟ دستایتان؟ پنجه دستم است ولی زیادتر دست راستم است. بله. و شانه دست راستم است. بله. بعد میگیره شبا خواب میشم بعضی وقتا تا از خواب که بیدار میشم حتی نمیتونم دست خواب بالا کنم. باز رفتم دکتر یک دکتر به مرا در مساج روان کرد او یک چند روز کمک کرد باز پس شروع شد باز یک دکتر دیگه رفتم به ما قرص داد برای درد اما گفتم باشه دکتر فرشته خانم شماره تلفنشون بگیرم بتونم به یک دفعه. خب با شماره را ما میگیریم باز بر دکتر صاحب بله. خب ما تلفن میگیرم شماره تان به ما بتین شماره تلفن تان بتین. بله اسمتان؟ بسیار خوب تشکر. خب اوکی از طریق تلویزیون گوش شما سوال ندارین بله؟ از طریق تلویزیون گوش کنین. خب So the question was about his hand pain and joint pains basically. Yes, and his right shoulder. So that sounds also like arthritis pain, osteoarthritis. Same treatment would be he's already tried physical therapy. Massage therapy. Massage is good for more muscle pain, not so much for the bones. Hand joint pains. So if he's overusing his hands, maybe resting the hands or wearing a brace or splint, that would help. And then Tylenol, the extra strength Tylenol is what we would try first. خب البته قسمی که دکتر صاحب گفتن که اکسترا استرنگت تایلانول قوی بگیرین و گفتن که فیزیکال تراپی چون براتون فایده نکرده امی بریسی که یک دستبندایی که مخصوصه که هست از او بپوشین برای سپورت که در چند وقت استفاده البته از دستایتان زیاد میکنین که بهتر بسازه. بله سلام بفرمایید. بله سلام. سلام به شما. بفرمایید خوش آمدید. سلام به شما. بیننده عزیز اگر خواهش کنید که تلویزیونتون اگر صدایش خاموش کنین چون ما آواز خود دوباره میشنوم. تلویزیون خاموش شد. خب من میفهم چرا آواز خود دوباره. البته شده سوال داشتم. ما تا چپ ما درد میکنم زیاد ما دلجیم درد بزنم بسیار وقت شد ما تداوی میکردم اینجا اما باید تلویزیونی گرفته خواهم ما بازم بسیار زیاد درد میکنم پای ما نمیخوام چی است پای چپتان درد میکنه بله و شما فهمیدیم سوالا؟ بله left knee pain است پای پایان پایتان است؟ پای چپ ما که در راه میرم خسته میشه بسیار زیاد که مزل میکنم خسته میشه ایجا تداوی کردم که حرفی چند گرفته چند دفعه درست چیزی معلوم نشده؟ اکسین گرفتم چی شده خوب که ما در راه میرم خسته میشه بسیار زیاد که 10 دقیقه 5 دقیقه مزل کنم با خسته میشم دو پای درد میکنه یا تنها پای چپ؟ تنها پای چپتان است بله؟ بله؟ تنها پای چپتان است؟
نشید. یک پایتان است یا دو پایتان؟ یک پای مثلا پای چپ مثلا. خب سوال دیگه دارین شما؟ نه. خب شما از طریق تلویزیون گوش کنین. تشکر از تلفنتان. So that's similar to the first caller, that it was more calf pain, muscle pain, worse with activity. Sounds more like circulation issues. So again, ultrasound. The X-ray doesn't really show anything in the muscles, and if the ultrasound doesn't show if there's some problem with the muscles, nerves in the muscles, they can do EMG studies to see if there's some nerve problem. خب شما هم باید آلتراساوند کنین که اگر عضله‌تان کدام مشکل داشته باشه که اگر بفهمن که عضله تکلیف از عضله باشه که براتون کمک شوه، به خاطر که قسمی که میگن شاید که سرکولیشن باشه، ولی از تاثیر جریان خونتان باشه. خب دکتر صاحب، برای دوا گرفتن مثلا خب یک تلفن دیگر رو میگیریم، بیننده ها انتظار نمانند. بله سلام بفرمایید. بله سلام، من دو تا سوال دارم برای دکتر صاحب. دو تا سوال دارین؟ خب یکیش فری جواب میده، دومش چارج تان میکنه. چطور است؟ صحیح. اول یک سوال داشتم راجع به فایبرومیالژیا. من یک خاله دارم که فایبرومیالژیا داره، خودش یک کمک تشویش میکنه، میگه ریسرچ که کرده که یک کور نیست، تنها یک چی است، like how to prevent flare-up. آیا یک کور است و چی ادوایس دارین بعدش؟ دوم یک چیز نامش سکولیوسیس هست، میتونین راجع به تشریف بدین؟ بسیار خوب. سوال دیگه ندارین؟ نه خیلی. خب باز بلتون روان میکنیم، از طریق تلویزیون گوش کنین. تشکر از تلفنتان. Right, so question اولش بود راجع به fibromyalgia. Fibromyalgia musculoskeletal disorder است که کل جان درد میگیره. ما او را diagnose میکنیم by, I'm going to say in English, trigger points. So you touch certain areas and it triggers the pain. So about 9 areas, usually in the skeletal areas here, the back, the arms, the hands, and then the knee joints. And there is no cure because it's musculoskeletal, and it's basically oversensitivity to pain. The treatment would be not really anti-inflammatory because it's not an inflammation pain or any wear and tear of the joint. It's more supportive. So we usually give medications that we usually give for neurological pain, like duloxetine, Lyrica, some of those, or gabapentin. And to prevent flare-ups, resting eyes and kind of preventing the, overusing those muscles. خب علائم و سمپتوم فایبرومیالژیا چی است؟ چطور درد به سر تمام استخوان‌ها می باشه؟ با ما Not really joint pain. They present with my whole body is hurting. I'm very fatigued. I'm very tired. Most commonly, and they usually present with depression or anxiety and just kind of depressed. They just kind of look tired and worn out. خب خسته و افسرده هم آدم احساس میکنه خود و به اصطلاح جان دردی سر تا قدم آدم درد میکنه و این کدام ماینه خون چیزی وجود نداره. I mean you have to rule out other things, so you have to do blood tests to make sure there's no inflammation going on or other like joint stiffness going on, so you do that, but to diagnose fibromyalgia it's clinical. بله بسیار خوب. خب ببینید عزیز، از صحبتش معلوم میشه که انگلیسی خوب حتما میفهمن ان شاء الله که گفته های دکتر صاحب شنیدن و این قسم گفتن ماینه خون وجود نداره، ولی بعضی نقاط بدن دکتر میشه فشار میده که اونجا ببینه که کدام درد کدام یک عکس العمل اگه نشان میده، از اون میفهمن که آیا فایبرومیالژیا دارین و یا ندارین. خب the question 2 was about the scoliosis. Scoliosis, so this is, I have a spine here. This is the front of the spine, this is the back of the spine. So normally you have the cervical spine on top, then you have your thoracic spine, then you have your lumbar spine, and they're all supposed to be stacked very nicely on top of each other, no deformity. But in scoliosis, sometimes what can happen is it can shift this way or it can shift that way. So there's a little curvature. That's all that happens. And we diagnose it by doing a plain x-ray. So what causes scoliosis? Because some school children, when middle school, they do give them a test to see if they have scoliosis. So are they born with it?
I don't really know the main cause of it, but it happens and you can grow out of it. So we don't really do anything about it until they finish the growth spurt. And then so it's usually at young age. Right, younger age. And then you measure the degree of it. And if it's more than, so you do an x-ray and you see the difference between this curve and this curve. If it's more than 20 or 25 degree, then you put them in a knee, like a back brace. But most of them you do nothing about, and as they grow older, it'll stretch out. بله سلام بفرمایید. بله سلام روی خط هستین. بله سلام، من از سان فرانسیسکو گپ میزنم. به خاطر از دکتر فرشته میخواستم بپرسم که کسی که آرترایتس داره اگر زیاد در آب در تماس داشته باشه یا آب زیاد استفاده کنه برش نقص داره یا چه قسم؟ تمامی سوالم بود. بسیار تشکر. سوال خوب است. بیشترم که بیننده ما گفتن که دست خود وقتی خودشان تداوی کردن گفتن ما آب سرد با دست خود با دزو به آب نمیزدم بهتر شد. آب سرد آیا کدام تاثیر داره؟ Well, cold weather definitely can make it worse body, but also even cold water. But you know, when we say therapy, some patients then when they're kind of overweight, they can't walk a lot, what we recommend is aquatic physical therapy. So they're in the water and they're doing the same exercises. So some of the weight is lifted off the joints and they can get their kind of range of motion back. خب یعنی که آب نقص نمیکنه چی گرم باشه چی سرد یعنی برای آرترایتس باعث از درد زیاد نمیسازه شاید کلش ما چون یک چیز منتال است که از قدیمو از کلانا که میگفتن دو سرد دست نزن یا در وقت هوا سرد میشه هوا سرد گفته تاثیر میکنه یا اما قسمی شاید تلقین شده باشه بسیار خوب و قسمی که پیشترم دکتر صاحب گفتن اسکلیوسیس که با عموما امی ستون فقرات که یک کم شیپش تغییر می داشته باشه تو کج می باشه بله دست چپ یا دست راست میره بله یا طرف راست میره و یا طرف چپ میره و این وقت است که این اسکلیوسیس میگیره و با عموما با نوجوانا و اطفال این تکلیف وجود می داشته باشه و آهسته آهسته خودش از بین میره و کسایی که اگر خودش از بین نمیره یک بریس وره یک چیز برشان میپوشانن که یک باسکت مخصوص که یا باسکت نه البته قسمی که قسمت ستون فقرات کاور کنه اما تو که بند دست و بازونو یک بریس میپوشین برای پشتشان هم اما تو یک چیز میپوشه که بهتر بسازه بله سلام بفرمایید تلویزیونتون آواز شاید بله تلویزیونتون بلند است بینید عزیز تلویزیونتون خاموش میکنین بله سلام بفرمایید سلام مریم جان سلام بر فرشته جان تاتون خوبه شما خوب هستین تشکر بفرمایید ما همه بی تکلیف‌ها داشتم عینک‌های خونی مخصوصا به زینات بالا شدن نمیتونستم و پنجه‌ام بسیار کندیدگی داشت درد داشت و ما همین تابلیت‌های تجربه رو استفاده کردیم به نام ترمیک اندرومین یعنی در ما بسیار فایده کرده خب شما سوال دارین؟ و عینک‌های جانی بسیار خوب ساخته اما پنجه منوز هم تندیدگی داره و درد داره و دوای موترین استفاده کردیم بسیار فایده کرده و اگر اینا کنم دوای دیگر رکمن میکنم در پنجه بسیار خوب تشکر از طریق تلویزیون گوش کنین So his pain was in his foot, بله در زانویشان یا گفته که می تابلت زردچوبه به اصطلاح فایده کرده برشان اناس پنجهشان اناس هم درد میکنه که شما کدام چی دارین؟ So that's arthritic pain again. So turmeric is a good anti-inflammatory. I mean, I don't know. I haven't read any research on it, but it always is recommended for any type of inflammation. The Motrin is good to use, but you don't want to use it for too long because it has side effects of heartburn, heart disease. So we recommend Tylenol. So maybe he should try extra strength Tylenol. And if that doesn't work, then steroid injection is also another option to reduce the inflammation. بسیار خب بیننده عزیز لایلایتون رو میگیرم ولی یک خواهش دوستانه دارم اگر وقتی که تلفن رو جواب دادم لطفاً خواهش میکنم تلویزیونتون رو آوازش والیومش پخش کنین به خاطر که باز ما آواز خود دوباره میشنویم مخصوصا من که آواز گوشخراش خود بشنوم بسیار جگر خون میشه بله سلام بفرمایید بله سلام علیکم سلام به شما بفرمایید بله بله سلام به شما بفرمایید روی خط هستین
سلام علیکم خدا زنده باشید. من سوال داشتم از دکتر صد دخترکای خود دوستای ما هستن که پشتشون درست نیست که وقتی که میشینه کمر پیشرفتگی است قسمت شما و تطور فقرات بیرون برآمدگی اما تو با شکمکشون بیشتر مداره چه قسم داره سنشون خود است در حدود 10 سال داره. خب شما سوال که دارین؟ پایشان کج است یا چه قسم راه میرن؟ لمپ میکنن یا پایشان راست است؟ پای کجی نداره تنها را پشت که میشینن هم تو رقم کب مداره استاد که میگردانم کمر فرو رفتگی پشتش در اومده کیست. از دو دخترتان همتر است؟ بله؟ گفتن از دو دخترتان است یا یکی؟ ما فکر کردم 2 تا گفتین از 2 دختر. یکی خب شما سوال دارین؟ خب از طریق تلویزیون گوش کنین. تشکر از تلفنتان. So she had a daughter 10 years old with back pain. Yes. That's kind of curved. یکم پشتش کپی. It's like curved like so punch. So I didn't. شانم مخصوصا وقتی که میشه رام که میره اما قسم است که straight نیست. So that could be more of a posture issue more than scoliosis, because scoliosis is not cup like this. It's more, you can see it's caj and you have one leg shorter than the other and you're not walking well. So it doesn't sound like that. So it sounds more like the kid has a posture problem. خب با حسنه که posture problem داشته باشه که چی کمک میکنه چی کنه؟ Yoga is very good for learning to sit up straight and posture and just being mindful. So if she's sitting like this, tell her to بله سپورتای مخصوص و یوگا کنین. مثلا یک من خود مشکل دارم یک معلم یوگای من گفته که مثلا به دیوال خود بچسبانین با نوک پنجه استاده شوین استایتون قسمی که پنجه قف دستتون طرف بیرون باشه راستی کمک میکنه بسیار و هم بروی زمین اما قسم دراز بکشن چند دقیقه نفس عمیق بکشن چی یوگا راستی بسیار کمک میکنه. Very good for posture. والا ممکن دکتر شوید. بله سلام بفرمایید. سلام بیننده عزیز. الو. بله سلام بفرمایید. من اسمم مریم افسرزاده. بسیار اسم مقبول دارین شما. از قربان شما. از شما خانم دکتر فرشته یک سوال داشتم. بله بفرمایید سوالتون چی است؟ سوالم اینه که ما توی خانواده تقریبا این کمردرد و هم پدرم هم مادرم داشتن و برادرم خواهرم و خود من و میخواستم ببینم برادرم 2 بار جراحی کرده کمرشو ولی کن هنوز درد و داره. میخواستم ببینم که این درد و واقعا ما باید بکشیم هم میشه معالجه چیزی نداره برای که به ما میگن این ژنتیک ناراحتی کمر شما و باید باش بسازید. آیا همینطوره؟ بله شما سوال ندارید. خب تشکر بیننده عزیز از طریق تلویزیون گوش کنین. So basically a lot of back pain complaints and rheumatoid arthritis does not cause thoracic or lumbar pain. So this is osteoarthritis. Okay. So the treatment would be again starting with milder things, physical therapy, Tylenol. If that doesn't work, then injections. Local and then chronic pain with sometimes they give Norco and opioids. I mean to اینا گفتن که در فامیلشون است. osteoarthritis خود genetic نیست but as we all get older یعنی تداوی وجود داره تو نیست که they don't have to put up with it. Right. خب بله خب یعنی مایوس نشید تداوی قسم دکتر صاحب گفت وجود داره و ژنتیکس هم نیست شاید که not as strong as rheumatoid, but it can run in the family too. Yeah, especially if in the family there is small amount of cartilage already, so then you're kind of predisposed to it. Yeah. بله سلام بفرمایید. بله سلام علیکم مریم جان. و علیکم السلام خوش آمدین. خوب هستین؟ تشکر شما خوب هستین؟ زنده باشین. دکتر فرشته جان گل خوب است. این دکتر جوان ما نام خدا. میخوایم یک سوال دارم از دکتر فرشته جان. من خانم 60 ساله هستم از کانادا شما زحمت میدم. اسم فوزی هستم. من تکلیف شکر بسیار پیشرفته دارم. فشار بلند دارم، کلسترول دارم، BC پایا تقریبا 7 سال است که BC پایا دارم. 2 پای مدوش بیس میشه و
وقتی که میشینم تا برای یک لحظه که میشینم پس که استادشم تا 4 یا 5 قدمی که میگردم پس پیدا میکنه پای. چندین بارها پیش دکترها رفتیم، برق دادن، دوا دادن، دیگه یعنی زیادتر اوقات که بشینم باز پس دوباره تا لحظه که بگردم اس نمی داشته باشه، بسیار اس ضعیف باشه. فکر میکنم کدام چیزی در زیر پوست به راه میره، بسیار یک رقم ناراحت میسازه و باز از بسی که ناراحت میسازه که دیگه چیز نمیشه، همراهی برس سر کنه باز کل پای ما دیگه خوریدن و نارامی شروع میکنم. من این سوال دارم از دکتر فرشته جان عطایی. شما با یک دقیقه باشین، شما سوال دارین؟ نه خب تشکر، از طریق تلویزیون گوش کنین. So she has diabetes, high cholesterol. She has a lot of medical problems and now has pain in her feet, like a tingling sensation, numbness. So that's very common in diabetes. So if your diabetes is not well controlled, it can affect and damage the nerve ending. So you have no sensation and you can basically feel that burning and pain. So the treatment would be not Tylenol, Motrin, it's more gabapentin, like neurological medications. Yeah, and then getting a tight control of your diabetes. Basically. So treating the underlying problem. بسیار خوب. قسم دکتر صاحب گفتن که تکلیف استخوان نیست، مریض شکرتان ارتباط داره، شکرتان از یک کنترل بگیرین و دوایی که چی گفتین؟ بر نرو است، برای عصب است، از او دوا بگیرین که انشالله که مشکلتان را رفع میکنه. واقعا بسیار قسمت بیننده عزیز ما گفتن بسیار جای خوشی است که ما نام خدا یک دکتر بسیار جوان و اینقدر نام خدا فهمیده و معلومات‌های بسیار خوب. چند سال میشه دکتر صاحب شما پرکتیس میکنین؟ از مدیکال سکول 2010 گریجویت کردم. خب شما نام خدا تینیجر و معلوم میشه. بسیار خوب. 2010 بسیار 5 سال است دیگه. بله. بسیار خوب، بسیار خوب. با کجا پرکتیس میکنین شما که اگر بیننده های ما که نزدیک هستن یا بخواین ببینید تا نزدیکتان بیان؟ نزدیک های گلندورا. بله. خب بسیار خوب، بسیار خوب. خب دکتر صاحب، البته کدام نوع اکسرسایز و سپورت برای بهبود روماتوید آرترایتیس و آستریوآرترایتیس وجود داره که کمک کنه؟ چی خوب است چی نیست؟ Bye. So for both of them, exercise is recommended. Also nutrition, eating healthy. So those are things that you can do, like psychosocial things you can do to prevent that from getting worse. Exercise for osteoarthritis would be, usually you go through physical therapy and they do some range of motion exercises with you. Mild brisk walking, that's really good for your joints too. Again, it's all about strengthening the muscles. If you have stronger muscles. برای که بعضی فکر میکنن که اگر اکسرسایز کنیم شاید بدتر شود، زیادتر پای خود استراحت میتونه چی شاید خوب نباشه. بله. You want to use it because if you don't use it then it gets more stiff, more swollen. بسیار خوب. و آیا لایف استایل چینج که می طرز زندگی خود آدم تغییر بده چی کنه که اگر کمک کنه شونه؟ Yeah, so lifestyle change would start much earlier. So if you're younger in your 30s, that's when your bone capacity is the best. So you want to make sure that you're getting enough calcium, vitamin D, and exercising the muscles. Those are the most important things you can do. خب کسایی که تکلیفشون پیشرفته باشه، آیا چی وقت میتونه، یعنی هر کسی که باشه چی وقت باید که پیش متخصص و یا اسپشیالیست بره و چی نوع اسپشیالیست باید ببینن؟ So most of the joint problems, osteoarthritis, they are self-limited, means that they go away. Maybe you've overused your joint or you've pulled a muscle, you take Tylenol, Motrin, it goes away. But if it lingers for months and you've tried that, it doesn't work, then go see a primary doctor. And if they do an x-ray and nothing shows up, then eventually you want to see a rheumatologist. بسیار زیاد تشکر دکتر صاحب. آیا البته سوال من تمام شد، کدام گفتنی عمومی اگر توصیه do you have any final advice? Words? Definitely smoking cessation to prevent. That's a big one. That was something that I was surprised to learn, that rheumatoid arthritis biggest risk factor is smoking. Smoking, wow. That's one of them. And for osteoarthritis, weight. So weight loss and weight loss for rheumatoid, smoking cessation to decrease your risks. Yeah. Wow. That's بسیار جالب است. خب بسیار زیاد تشکر دکتر صاحب از وقت گرانبهایتان که راه دور درایو کردین و همچنان از همسرتان دکتر نصیریان که تا اینجا
آمدن امرایتان و دو هفته قبل به ایمان ما هم بودن که اونا سایکیاتریست هستن. بسیار از معلومات خوب دادن. تشکر، بسیار لطف کردین و امیدوار هستم که همکاریتان امروز ما ادامه بدین. تشکر بسیار. خب دوستان عزیز ارجمند، امیدوار هستم که از برنامه امروز استفاده خوب کرده باشین و اگر باز هم سوالایی داشته باشین برای دکتر سب جوان خوب ما حتما به ما ایمیل کنین. ایمیل ما روی صفحه تلویزیون است و ما حتما انشالله که ایمیلتون بر دکتر سب فوروارد میکنم و دکتر سب انشالله که پاسخگوی سوالای شما می باشه. و با تشکر مجدد از دکتر سب فرشته جان عطایی و همکار تکنیکی با شهاب جان، برنامه امروز با همینجا به پایان میرسانیم. تا هفته آینده خداوند یار و مددگارتان. بود ز دانش دل پیر برنا بود.